تاجیکی من هیچگه سرسان نبود، بیپناه در کوچه هجران نبود. در میان بیشه های قهرتون بر گل روی وطن پزمان نبود. بر جهان سینای درمان بخش داد، ساعت بیدارو و درمان نبود. آریا و تخت سامان داشت او، ناعلاج و بی سر و سامان نبود. در نبرد دانش و عقل و خرد سر به سر با ما شدن آسان نبود. از هزار آتش برآمد بی گزند، در یگان حالت چنین حیران نبود. دوست پرور هست و ماند جاویدان، هیچگه بی عهد و بی پیمان نبود. در نگاه هیچ قوم هیچگه روشن و جمشید سرگردان نبود. در خیالی بی نشانی چون قزاق برده سربسته فرمان نبود. عالم و ملا و شاعر زاده بود، هیچگه چون قرغیزک چوپان نبود. ای بیابان گردکان چشم تنگ، عالما چون آلتان نادان نبود. چنگیزک ها ما همان آزاده ایم، خونمان چون خونتان ویران نبود. چون چمن جای اقامتگاه ماست، میلمان بر دشتکی تفسان نبود. ما هنوزم گشنه را نان می دهیم، مام ما بی خیر و بی احسان نبود. ای وطن ما را دوباره جمع کن، تاجیک من هیچگاه سرسان نبود.